یعنی عاشق زبان فارسی هستم الان. دلم برات تنگ شده. به ارمنی میشه جنگل. چنگل چیه؟ آره جنگل. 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 چنگل دزد تخم مرغ شطور هم میدزده. ایران غنی قدرتمند ببینه باید بره پرسپولیس. مردم ایران فقط خوبی دیدم. قربونت برم فدات بشم. شما هم میگید جان؟ بله ماجید جان. چقدر جالب. سلام دوستان، خوش اومدید به کانال من. امروز با نلی از ارمنستان، یک دختر ایران شناس عاشق ایران که خیلی هم بامزه و پر انرژیه صحبت کردم. بریم با هم این گفتگو رو ببینیم. حاضری؟ خب دیگه تکون نخور. یکم عقب‌تر. آره یکم عقب‌تر. سلام نلی، چطوری؟ سلام ماجید جان، مرسی. شما خوبی؟ منم خوبم. خوش اومدی به این گفتگو که فکر میکنم خیلی جالب باشه. خودتو برامون معرفی میکنی؟ من نیلی جهانگیریان هستم. 26 سالمه. اهل ارمنستان هستم و در یروان زندگی میکنم. دانشگاه دولتی ایراوان تموم کردم. دانشکده شهرشناسی، دپارتمان ایران شناسی درس خوندم و متخصص ایران شناس هستم. و خیلی خوشحالم که باهات صحبت میکنم. فامیلیت جهانگیریان ایرانیه؟ بله. درسته؟ آره شبیه داره، یعنی احتمال داره که با ایران ارتباط داشتن اجدادان من، ممکنه. خب ارمنستان هم تو طول تاریخ بیشتر اوقات جزو ایران بوده و شاید اجداد تو بالاخره به این صورت نام ایرانی دارن. خب زبانت که از اول فارسی نبوده، زبانت ارمنی بوده. چجوری شد که فارسی رو انتخاب کردی که یاد بگیری؟ چجوری علاقمند شدی؟ اصلا چرا؟ کلاً به نظرم زبان یک کلید برای مطالعه کشور دیگه هست. و دوره مدرسه من میدونستم که مثلا مثل ارمنستان، مثل وطن من ایران هم تمدن غنی، تمدن بستانی غنی، تاریخ غنی داره. و من فکر کردم که باید یک کشور که همسایه خیلی خوب ما، صمیمی ما یاد بگیرم و یادگیری زبان فارسی یک کلید کسب این همه خواهد بود. کی شروع کردی و چجوری یاد گرفتی؟ قبل از ورود به دانشگاه دولتی یروان من اصلا فارسیشو بلد نبودم. به خاطر این اولا یکم سخت بود. نه یکم نیست، سخت بوده، خیلی سخت بوده. نه من اینطوری نمیخوام بگم. یه لحظه واجد جان. چه سالی رفتی دانشگاه دقیقاً؟ 2012 بود. توی دانشگاه براتون کلاس گذاشتن که از صفر فارسی یاد بگیرید و اونجا یاد گرفتی؟ بله آره. من از صفر ایران شناسی زبان فارسی یاد گرفتیم. ولی آیا این کلاس ها کافی بود برای یادگیری زبان فارسی؟ نه فکر نمی کنم که کافیه. به خاطر اینکه در دانشگاه ما فارسی آدابی یاد میگیریم. ولی خب من بیرون از دانشگاه شنیدم که فارسی محاوره‌ای، یعنی صحبت میکنم فارسی محاوره‌ای، فارسی گفتگویی. و به خاطر این شروع کردم فیلم های ایرانی، آهنگ های ایرانی گوش میکردم و از طریق این کم کم یعنی این مشکلاتم حل کرد. یه موقع بود که من برای تحصیلات رفتم ایران و در دانشگاه شهید بهشتی یاد گرفتم و فقط من نبودم. 15 نفر ارمنی بودیم و واقعا تجربه خیلی خوبی بود برایم. میتونی یک جمله رو هم به فارسی بگی هم به ارمنی که اینا رو با هم مقایسه کنیم که چقدر با هم فرق دارن؟ مثلا دلم برات تنگ شده. به ارمنی میشه قرادلم کز. چقدر تصورت قبل از رفتن به ایران با بعد از رفتن به ایران فرق داشت یا فرق کرد؟ به عنوان یه ایران شناس
البته من خواسته بودم همیشه برم ایران و خودم به چشم خودم ببینم چه جوری هست ایران و ایرانیان چه جوری هستن. اولا به عنوان دانشجو رفتم، بعدش به عنوان یه توریست. و وقتی که اومدم خیلی چیز جذابی بود برام. ابتدا آره یه چیزهایی که عجیب بودن، ولی کم کم اینو فهمیدم که اینو چیزهای معمولی هستن و عادت کردم. ولی من فقط خوبی دیدم از ایران، فقط از مردم ایران فقط خوبی دیدم. من خودم دیدم که چقدر مردم ایران گرم هستن، مهربون هستن و واقعا یعنی دوستانه رفتار میکنن. میتونی مشترکات فرهنگی ایران و ارمنستان رو که خودت خب تجربه کردی رو برامو بگی؟ هم شما هم ما خیلی خانواده برای ما خیلی جای مهمی داره، یعنی جای خیلی اهمیت بزرگی داریم. ارمنیان ها خیلی مهمون نواز هستن مثل شما. ارزش های شبیه داریم. ما سنت های ما خودمون میخوایم سعی میکنیم که حفظ کنیم و یه چیز جدیدی که خوبه ما قبول میکنیم و چیزی که و سعی میکنیم که قدیم فراموش نکنیم. فرقی هم دیدی؟ بله، چرا نه، فرقی هم داشت. مثلا ابتدان عجیب بود، مثلا پوشیدن حجاب، پوشیدن روسری، ولی کم کم چون عادت کردم. یه چیزی که ایرانیان روی خالی مثلا غذا میخورن، اینو من برام عجیب بود. نه خیلی، فکر میکنم که خیلی الان بیشتر مردم روی میز میخورن و خیلی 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 کم دیگه روی زمین میخورن. کلمات مشترکی بین ارمنی و فارسی پیدا کردی هست؟ بله مجید جان هست. سلام. میخوام بگم که مجید جان رو دیگه قطع کنی چون همه رو گفتی مجید جان. آره. بله کلمات مشترک داریم. مثلا همون جان که استفاده میکنیم ما همون معنی استفاده میکنیم، همون جان. شما هم میگید جان؟ بله مجید جان. چقدر جالب. بله و مثلا شما میگیم پانیر، ما میگیم پانیر. مثلا آزاد همون معنی داره. مثلا داشت. داشت؟ بله داشت یعنی دارم، داشت؟ دشت یعنی دشت لوت، دشت. آهان دشت، منظور دشت بود. دشت. شما هم میگید دشت؟ داشت، ولی ما میگیم نه داشت. شما میگید داشت، ما میگیم دشت. وقتی که ایران شناسی مطالعه کردم، بررسی کردم، دیدم که ما لهجه گوریس هم خیلی کلمات مشترکی داریم. مثلا ما هم داریم چنگل. چنگل چیه؟ آره چنگل. چنگل. جنگل. چنگل نمیگین شما؟ چنگل قاشق چنگل. چنگال. ما میگیم چنگال، شما میگید چنگل. ما میگیم دشت، شما میگید داشت. چرا با ا و آ مشکل داریم؟ بعضی اوقات هم میگیم زهر و مرگ یا جهنم میگیم، ولی این فقط در لهجه گوریسی هست اینو. شما میگید جهنم؟ آره در لهجه گوریز میگیم جهنم. جالب اینه که توی استان ما هم، تو استان گیلان هم میگن جهنم. دوباره در لهجه گوریس ما میگیم مثلا نگران. شما میگین نگران، من میگیم نیگران. اصطلاحات مشترکی هم بین ارمنی و فارسی هست؟ آره من توجه کردم که هست و خیلی جالب بود. مثلا دزد تخم مرغ شتر هم میدزده. تخم مرغ دزد یه روزی شتر دزد میشه، ولی به جای شتر ما میگیم اسب. اوکی، اسب یا شتر. مثلا بعد آورده را باد میبره. درسته؟ باد آورده رو باد میبرد. بله شما هم میگید پس. آره چیز دیگه هست.
خراب کردن راحته، ساختن سخت. اصطلاح مورد علاقه خودت چیه تو فارسی؟ مورد علاقه من خیلی دوست دارم میگم ای بابا. ای جون، ای بابا، قربونت برم، فدات بشم. دارت بگردم. جون دلم، عزیز دلم، این همه انقدر قشنگن، انقدر خوبن. یه کلمه خوبی هم هست که خیلی دوستش دارم، این ستاره هست. ستاره. واقعا قشنگه. ستاره کلمه قشنگه. ستاره آی ستاره. میتونی چند تا از اشتباهات خنده‌داری که تو یادگیری زبان فارسی موقعی که صحبت کردی و اشتباه خنده‌داری بوده و به ما بگی؟ مثلا اداره، اراده، اینو قطعی. آره اینو قطعی کردم. و مثلا سوار شدن یا پیاده شدن. خب گفتی که بعداً به ایران توریستی هم سفر کردی. از سفرت به ایران میپرسم که چه شهرهایی رفتی، کدوم شهر رو از همه بیشتر دوست داشتی؟ اولا به عنوان توریست به جلفا و تبریز سفر کردم. بعدش اصفهان، شیراز، یزد، پرسپولیس، کاشان، کویر مرنجاب سفر کردم. ما اینطوری میتونم بگم که کسی که میخواد تمدن ایران، ایران بستان، ایران غنی، قدرتمند ببینه، باید بره پرسپولیس. کسی که میخواد که فرهنگ ایران، معماری منحصر به فرد ببینه، باید بره اصفهان. کسی که میخواد با تاریخ اصیل ایران و دوره زرتشتیان آشنا بشه، باید بره یزد. کسی که میخواد غروب بی‌نظیر با چشم خودش ببینه، باید بره کویر مرنجاب حتما و حتما. و کسی که یه مگاپولیس معاصری، یه مگاپولیس جدید میخواد ببینه، باید بره تهران. تهران قشنگ. خیلی خوب. یک توصیه های سفری بود از یک ایرانشناس ارمنی. شاعر مورد علاقه ایرانیت، اصلا علاقه داری به شعر؟ من عاشق شعر ایرانی، شعر فارسی هستم. شعر مورد علاقه زیادم، مثلا عمر خیام، حافظ، رومی، سعدی، فردوسی، خیلی زیادن. و یه رباعی از خیام برای شما میخونم. بفرمایید. ابریق می ما را شکستی رابی، بر مندار عشق را ببستی رابی. بر خگ بریختی می گلگون را، خکم بدهان مگر که مستی رابی. مرسی، خیلی زیبا بود. من یه شعر معاصر که خیلی دوست دارم احمد شملو است. اشک رازی است، لبخند رازی است، عشق رازی است. غذای مورد علاقه ایرانی چیه؟ جوجه کباب و برنج، قرمه سبزی، فسنجون. همه خوشمزه هستن. خب کانال یوتیوبی هم داری که هنوز فعلا 27 تا سابسکرایبر داری و 3 تا ویدیو. امیدوارم که همه بیان و حمایت بکنن، چون تو یک ایرانشناس از کشور دوست و همسایه ما هستی که عاشق فرهنگ و زبان ما هم هستی. خیلی هم ایران اومدی و الان داری در مورد ایران تولید محتوا میکنی و هدفت چیه؟ خب من به عنوان یه ایرانشناس هدف من این بود که ایران واقعی ببینن، بشناسن. خب من انقدر الهام گرفتم از سفرهایمون به ایران که با ابتکار من یه تصمیم گرفتم یه فیلم، یه ویدیو در مورد ایران بسازم. در این ویدیو در این فیلم من هر چیزی که خودم شنیدم، دیدم، احساس کردم، تصمیم گرفتم که نشونش بدم، ارائه بدم، نه فقط هموطنان من، البته به همه دنیا. پس بینندگان عزیز یادتون نره از نلی حمایت کنید که رشد بکنه، هم ایران شناسه و هم خیلی بانمک و پر انرژیه. مرسی، خیلی ممنون. مرسی از اینکه تو این گفتگو اومدی. من دوست دارم یک بار دیگه با تو صحبت کنم، دفعه بعد شاید بیشتر در مورد فرهنگ و تاریخ و شاید ادبیات
اگر شد. پس الان با تو خدا حافظ خداحافظی. ماجید جان، خدا نگهدار. خب اوکیه. خوبه اینطوری؟ آره اینجوری خوبه، هول نکن خیلی. ریلکس. خب ای خدا. حالا همش موهات خوبه، مشکلی نداره. مشکلی نداره. خوبه هر جوری که خودت میپسندی خوبه. خب حواسم پرت شد.